بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نصلي ونسلم على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه. اللهم لك الحمد كما ينبغي لجلال وجهك ولعظيم سلطانك. اللهم لا نحصي ثناء عليك أنت كما أثنيت على نفسك. اللهم صل وسلم وأنعم وبارك على سيدنا وحبيبنا ونبينا وشفيعنا وقرة عيننا محمد وعلى أهل بيته الطيبين الطاهرين وعلى أزواجه أمهات المؤمنين وعلى أصحابه نجوم الهدى الغر الميامين أمناء دعوته وقادة ألويته ووزراء دولته وأوصياؤه في أمته إرغاما لمن سب وشتم ورفض. ورضي الله عن أصحاب النبي صلى الله عليه وسلم ورضوا عنه. اللهم عليك بالرافضة السبابين الشتامين بقيادة خامنئي وأعوانه وأنصاره. عليك بهم جميعا، شتت شملهم، مزق جمعهم، أزل دولهم، واجعلهم أحاديث، ومزقهم شر تمزيق، وأرنا فيهم عجائب قدرتك. إنا نجعلك في نحورهم ونعوذ بك من شرورهم. اللهم يا كافي كل شيء ولا يكفي عنه شيء، اكفنا ما يهمنا من هموم الدنيا والآخرة، إنك على كل شيء قدير وبالإجابة جدير. اللهم أخرجنا من ظلمات الجهل والوهم إلى أنوار المعرفة والعلم، ومن وحول الشهوات إلى جنات القربات. اللهم اغفر لنا ما قد مضى واعصمنا فيما بقي. اللهم باعد بيننا وبين ذنوبنا كما باعدت بین المشرق والمغرب. با حمد و سپاس و ستایش بی حد بر خداوند متعال و با درود بی پایان بر محمد مصطفی علیه الصلاة والسلام و علی آله و صحبه الکرام، و با عرض سلام و ادب به شما بینندگان ارجمند در سراسر گیتی از مؤمنان و صالحان و حقجویان و منصفان، به خصوص به بلوچستان داغ دیده که فردا انشاءالله همه یک سخن و یک صف قرار بگیرند و همه جا را تعطیل کنند، و به کردستان داغ دیده و به ایران داغ دیده که خداوند این داغها را بر سر خامنه‌ای و سپاه و اطلاعاتش در بیارد و انتقام مظلومان را و اطفال را و زنان را از این دژخیم زمان، از این ضحاک زمان، از این فرعون زمان بگیرد و با رفتن او و نظام پلیدش بار ننگینی را که او و همفکرانش بر دوش اسلام گذاشتند سبکتر نماید و ما را وسیله‌ای برای هدایت مردم قرار بدهد که از شر افکار و اندیشه های این دژخیمان که به شکل دین و مذهب در اومده مردم را آگاه نموده و به سوی قرآن و سیره نبوی سوق دهیم. از خداوند متعال تقاضا دارم که در این اوقاتی را که در این وقت مبارکی را که امروز روز جمعه بوده و مؤمنان در سراسر عالم، موحدان در سراسر عالم فرض عین خودشون را در مهمترین روز هفته و ماه و سال که جمعه باشد
ادا کردند ازشون بپذیرد. و دجالان و فریبکارانی را که روز جمعه را به نمایش جمعه تبدیل کرده اند، بعد از 1400 سال یادشون آمده که نماز جمعه‌ای هستش، ضروریه. به پیشنهاد آقای طالقانی خدا رحمتش کنه، خمینی دجال که خود یک نماز جمعه هم نخوند مثل سیستانی دجال، هنوز اینها فرض عینش نمیدونند. با تراشیدن امامی دروغین که هرگز از مادر متولد نشده، که امام کوران و کران است به نام امام زمان، همچنان دروغی است، همچنان افترایی است که خود امامت می باشد و هرگز اون ائمه بزرگوار چون ادعایی نکردند و خود اون ائمه بزرگوار از اهل بیت از دست این پلیدان فغانشون به آسمان رفته است، برای اینکه خودشون تابع قرآن و سنت بودند مثل بقیه مسلمانان و از غالیان و افراطگرایان و رافضیان و داعشیان زمان خود بیزار بودند. راهشون راه اعتدال، راه سنت، راه جماعت، راه عدل، راه انصاف بوده است. و هنوز این آقایان این نماز را فرض عین نمیدونند، به دلیلی که خامنه‌ای نجس و غالی وقتی که خودش سخنرانی نمی کند نماز جمعه نمی آید، در صورتی که نمازها همش عبادی، سیاسی نیست. چه سیاست باشد چه نباشد، چه حکومت باشد چه نباشد، احکام اسلام تغییر نمی کند. چه نماز، چه روز، ارکان پنجگانه اسلام، چه بقیه احکام. لیکن با تراشیدن امام زمان اینا احکام عمومی اسلام را تعطیل کردند، توحیدش را به شرک مبدل کردند، رسالتش را به امامت مبدل کردند، خداپرستیش را به قبر پرستی مبدل کردند. و این چنین بوده که کلیسا و کنیست و آتشکده انتقام خود را از اسلام به زعم خودشون به وسیله رافضیگری و مدعیان و تشیع و بعضا تصوف گرفتند. لیکن یریدون لیطفئوا نور الله بافواههم و یأبی الله الا ان یتم نوره ولو کره الکافرون ولو کره المشرکون. با افواه خود، با ادعاهای خود، با مذهب تراشی خود، با امام تراشی خود، با صدها چیز و پیش تراشیدن خود، به قول اقبال بزرگ، میخواهند نور خدا را خاموش کنند. لیکن خداوند نورش را به اتمام میرساند و نورش در کتابش هست، در سنت پیغمبرش هست، در وحیش می باشد که امروز اگر شما به این وحی به درستی چنگ بزنید، در پیش اهل بدعت و ضلالت که رافضیان مدعی تشیع سردسته‌شون می باشند، میگن شما وهابی هستید. از هر کسی که اسم وهابیت شنیدید بدونید که یا جاهل و نفهم است یا جزئی از بدعت به درجات متفاوت درش وجود دارد، چه در لباس تصوف باشد یا تشیع. لباس ها مهم نیست، ماهیت مهمه. و از خداوند متعال تقاضا دارم که در این اوقاتی را که مشرف به خدمتتون هستم، آنچه را که برای اصلاح این نفس سرکش و گناهکار و مسرف بر خویش قبل از دیگران و آنچه را که برای اصلاح قلوب و افکار و رفتار و گفتار و کردار و خانواده و جامعه و اصلاح دنیا و آخرت من شما مفید است، خداوند آن را به لطف و مرحمت خودش بر قلب و فکر و زبان بنده جاری نماید. و شما سروران ارجمند را و شما برادران و خواهران محترم را و شما فرزندان عزیز را از کسانی قرار بدهد که سخن را به خوبی میشنوند و بهترینش را میپذیرند. در شرح بهترین سخن به فضل و منت خداوند جل جلاله و امن واله رسیدیم به آیه 13 از سوره ابراهیم علیه ولنبینا الصلاة والسلام که امروز جلسه سوم را
روی این آیه مبارکه میگذرانیم مختصری و بعد منتقل میشیم به آیه 14. تلاوتش را بشنویم، بعد از اون ترجمه شعری و تفسیرش را. طبق معمول این روزها به خاطر حوادث ایران تفسیر اندکی مختصرتر خواهد شد. وقال الذين كفروا لرسلهم لنخرجنكم من أرضنا أو لتعودن في ملتنا فأوحى إليهم ربهم لنهلكن الظالمين ولنسكننكم الأرض من بعدهم ذلك لمن خاف مقامي وخاف وعيد. بگفتند کفار بر مرسلین که جویید آیین ما را بدین. همه کافران، ناباوران، ملحدان، دشمنان پیغمبران با پیامبران جنگ داشتند، نه با امامان، برای خداوند امام نفرستاده. کل امامت دروغی، غلوی، افراطی بیش نیست که با این افراط و با این غلو دریای خون در داخل اسلام جاری کردند و خونهایی که به وسیله امام تراشان کذاب و ولایت تراشان دجال در اسلام ریخته شده، چه در عصر حاضر چه در آثار گذشته، 10 برابر 100 برابر خونهایی است که در مقابل دشمنان اسلام ریخته شده. و این موضوع را شیخ سلیمان جبهان در کتاب خودش تبدید الظلام به خوبی توضیح میده. خدا رحمتش کنه. و واقعیت در ایران و در عراق و در لبنان و در ایران و در یمن به خوبی گواه این مدعا است. بگذاریم از اینکه هر استعمارگری که اومده برخلاف این جنگ‌های زرگری که بین خامنه‌ای و به اصطلاح دشمنانش وجود داره، هر استعمارگری که اومده روحانیت دجال مدعی تشیع از خامنه‌ای تا طوسی نوکرشان بودند، لیکن بلدن چطوری فریبکاری کنند، برای که 9 دینشون به اعتراف خودشون تقیه و نفاق و دورنگی است. و این موضوعات با کنار زدن دین از سیاست حل نمیشه. اگر حل میشد زمان شاه حل میشد. این موضوعات با بررسی درست و با آزادی درست و با گفتگو در ملأ عام حل شدنی است، بلکه خداوند به همه انسانها عقل و هوش و گوش داده تا بشنوند و بهترین را برگزینند. بگفتند کفار بر مرسلین که جویید آیین ما را بدین. کافران به قاصدان خداوند، به پیغمبران که با کتاب روشن اومدن، تو چاها پنهان نبودن، با بیان روشن اومدن. فرعونان و خامنه‌ای ها و خمینی ها و سیستانی ها و دجال ها به اونها میگن که نه شما بیاید تابع ما باشید. این تابع ما یه روز اسمش مذهب برتره، یه روز اسمش مذهب ولایته، یه روز مذهبش فرعنته، یه روز مرتبهش بیدینیه، یه روز مذهبش کمونیستیه، یه روز مذهبش اسمش دموکراسیه، یه روز هر روزی یه اسمی به خود میگیره، به شکل متعیار در میاد. برکه باطل متعدده، حق یکیست. از آدم تا خاتم حق یکیست. دعوت همه پیغمبران یکی بوده و یکی هست. ان الدین عند الله الاسلام. دین نزد خداوند اسلامه، لیکن کدوم اسلام؟ اینا را بارها توضیح دادم. بگفتند کفار بر مرسلین که جویید آیین ما را بدین، وگرنه شما را همه زین دیار برانیم بیرون و سازیم خار. دیکتاتوری، فرعنت، استبداد از
زبان فرعونان، از زبان خامنه‌ای ها، از زبان خمینی ها، این چنین در قرآن نقل میشه که همیشه استبداد از جانب دشمنان توحید شروع شده. یک پیغمبر رو نمیبینید که آمده باشه از ابتدا دست به اسلحه برده باشه. همه پیغمبران اومدن اسلحه‌شون و جاهدهم به جهادا کبیرا، با این قرآن، با این کتاب جهاد بزرگ باشون انجام بده، یعنی جهادشون فرهنگی بوده، مگر اینکه دشمنان اسلحه برداشتن. همچون که الان ملت ایران حق دارد با اسلحه از خودش دفاع کند. و کسانی که چنین حقی را ازش میگیرند ترسوهای بزدلی هستند که عمری در خدمت رژیم بودند، نمیدونن چطوری حلش کنند. چنین وحی آمد ز یکتا خدا، رسد ظالمان را هلاکت فرا. آیا الان وقت هلاکت خامنه‌ای رسیده؟ نرسیده. هر که ظلم کنه، خداوند پیغمبران رو برای عدالت فرستاده. ولذا شیخ الاسلام ابن تیمیه که بارها عرض کردم که در دنیای اسلام بعد از او مثلش نیامده. در امتهای دیگر چنین شخصیتی وجود نداریم، سراغ نداریم. و امروز تأثیر ابن تیمیه بر نسل جوان، نسل جستجوگر در دنیای اسلام بیشتر از هر امام دیگری است. ولذا شیخ علی طنطاوی جمله جالبی داره، میگه اگر ایشون در زمان ائمه اربعه می بود، یکی از اونها میشد، یکی از ائمه خمسه میشد. چون شخصی کتاباشو ممنوع کردن در دولت طالبان، اگه این حرف درست باشه واقعا یک ننگه، یک عیبه، یک عقب افتادگی است. همون چیزی که دولت خبیثه ایران را راضی می کند. من به همه‌شون پیام فرستادم، یکیشون جواب نداده تا حالا، احتمالا منو بلوک کردن، با وجود بنده خیرخواهشون هنوز به اعتقادات سابقم هستن که بر علیه طالبان اسلحه برداشتن جایز نیست. مسلمانان، بر علیه مسلمان اسلحه برداشتن جایز نیست. خون مسلمان ریختن جایز نیست. خون مسلمان ریختنش از تخریب خانه کعبه مهمتره، بدتره. که آنها برفتند زیر سرزمین، خداوند پیغمبران میگه، به مستضعفان میگه، در مقابل فرعونان، در مقابل خامنه‌ای ها، در مقابل خمینی ها، در مقابل بشار ها، در مقابل طاغوت ها، در مقابل زورگویان، در مقابل مستبدان. که آنها برفتند زیر سرزمین، شما را نماییم ما جانشین. چنین موهبت هست خاص کسی که از وعده من بترسد بسی. پس این که فلانی، پیغمبران باید از خدا بترسند، این که فلانی رفع تکلیف شده، شطحات گفته، در لباس تصوف، یا کشتی حسین سوار بشه در لباس تشیع، همش چرت پرت هاست، فریب کاری هاست. وقال الذين كفروا لرسلهم لنخرجنكم من ارضنا او لتعودن في ملتنا. اینجا حقیقت نبرد بین حق و باطل، بین توحید و شرک، بین اسلام، جامعه اسلامی، جامعه توحیدی و جامعه شرکی و خرافی واضح میشه. بلکه جامعه شرکی، جامعه بشرپرست، جامعه بتپرست، جامعه پیرپرست، جامعه قبرپرست به توحید هرگز راضی نمیشه.
که این توحید یک کیان مستقل داشته باشه. همه طاغوت های دنیا اینطوری اند، نمیخواد که اسلام وجود خارجی داشته باشه. اگر اسلام سرخم کنه اونا سرخم نمی کنن. 200 سال 300 سال کار کردن تا دولت عثمانی با علی و بلی که روش بود، با خرافات تصوفی که درش بود، تا انداختنش. بعد از اون نمیذارند کسی سر بلند کنه. در ایران شرک زده روحانیت مدعی تشیع و مدعی اسلام، آیا با تمام بو و کرنای دروغین وحدت اسلامی، آیا در شهرهای بزرگ ایران یک مسجد توحیدی تحمل میکنند؟ آیا همین مقلدان صوفی که در زیر سایه‌شان هستند و بودند، در مدارسشان یک غیر خرافی و غیر صوفی و غیر پیرپرست و غیر طریقت پرست و غیر پاتال پرست گذاشتند رشد بکنه؟ اونایی که در این درس ها بودن مقصود بنده رو متوجه میشن. این در داخل. در خارج هنوز در اروپای دموکراسی به یک دعوت فعال، به یک دعوتگر فعال که علنا دعوت به توحید میکنه، دعوت به دین میکنه، آیا تابعیت دادن؟ بخصوص بعد از 11 سپتامبر حتی اونایی که قبل از 11 سپتامبر تابعیت دادن پس گرفتن. ولذا اینکه اسلام بدون خرافه باشه، اسلام بدون ولایت باشه، اسلام بدون تصوف باشه، اسلام مستقل باشه، اسلام کتاب و سنت باشه، به شکل حکومت در بیاد، به شکل جامعه در بیاد، امکان نداره قبولش کنن. تمام جوامع دنیا هر اسمی که به خود بذارن اینو تحمل نمی کنن. الان امروز اسمش یه جا اسمش کمونیستیه، یه جا اسمش لیبرالیسمه، یه جا اسمش دموکراسی، یه جا اسمش مذهب آل بیت. این اسما مهم نیست. ولذا کافران قدیم از پیامبران میخواستند که نه اینکه فقط حرف نزنید، مردم به دعوت به توحید نکنید. ولذا امروز وضع از این لحاظ خیلی بهتره. ما امروز در جوامع غیر مسلمان نشستیم، اگرچه در حاشیه هستیم که گربه شاخت نزنه. جوامع مسلمانی رو دعوت به توحید میکنیم. آیا کدوم کشور اسلامی که بتونه این حرفا رو تحمل کنه؟ از پیامبران میخواستن نه اینکه شما حرف نزنید، دعوت به توحید نکنید، بلکه بازگردی به ملت ما، به آیین ما، به فرهنگ ما، به تمدن ما. این تمدن ما یه جایی اسمش تمدن جاهلیت خامنه‌ایه، یه جایی اسمش تمدن جاهلیت دیگرانه. بیاد در جامعه ما ذوب بشید. چرا همین ذوب شدن رو از گیتوهای یهودی نمیخواهید؟ تمام اروپا در مقابلشون خاضع. هنوز آلمان و اروپا به اسرائیل مالیات میدن. چنین دماجی، چنین سرخم کردنی، چنین ذوب شدنی در طبیعت اسلام نیست و در طبیعت کسانی که اسلام شناختن نیست. ولذا رسولان، پیامبران از آدم تا خاتم چنین دعوتی را نمیپذیرفتند. اگرچه اونها اینقدر منافق نبودند که بگن دعوت وحدت اسلامی مثل خامنه‌ای و خمینی و این دجالان ولایت تراش. وقتی که دیکتاتورها، مستبدان چهره اصلی خودشون رو ظاهر میکنن، مجالی برای دعوت نمیمونه، مجالی برای اتمام حجت نمیمونه. ولذا خداوند رسولانش را، قاصدانش را، دعوتگران راستینش را تسلیم فرعونان نمیکنه.
برکه این فرعونان طبیعتشون اینطوریه، امکان نداره دعوت توحید را بدون نفاق بپذیرند، مگر اینکه چون این دعوتی به نفع اونها باشه. دعوت وحدت اسلامی این همه امامه های خودفروخته از سنی و شیعه که به خامنه‌ای مشروعیت بده، به دولت شرک و دولت کفر و دولت ظلم و دولت جنایت که روی اسرائیل و روی بقیه جنایتکاران رو سفید کرده بهش مشروعیت بده، اونو حامی فلسطین جلوه بده. ملت خودشو میکشه، خودشو حامی فلسطین نشون بده، برای که ظلم جار خودشو توجیه کنه. همچنان که اهل علم دین فروش و مقام پرست همه به مصلحت رژیم جور و جنایت در این 40 سال عمل کردند و در راستایش بودند، در دایرهش حرکت میکردند. ولذا کسانی که فکر میکنند در چنین جامعه‌ای میتونن حق و مردم برسونن، دروغی بیش نیست. یک عالم سنی رو پیدا کنی از این امام فروشان، از این دین فروشانی که در 40 سال در خدمت این رژیم بودن، یک نفر به دستشون هدایت شده باشه، یک نفر، چه از موزگیری هاشون چه از حرفاشون که نسیخ و سوزن کباب. کسانی که چنین فکر میکنن طبیعت دنیا رو نفهمیدن، طبیعت دین رو نفهمیدن، بلکه تمام مکاتب میخوان مردم، اونایی که قدرت در دست دارن، میخوان مردم مثل خودشون بشن. ولذا رسولان خدا و پیروان راستینشون ابعاد دارند از اینکه بازگردن به فرهنگ دشمنانشون، به دین دشمنانشون، به آیین دشمنانشون. ولی خدا برای چه فرستادشون؟ به خصوص بعد از اینکه پیروانشون از شر اونها، از شر شرکشون، از شر قبر پرستیشون، از شر بت پرستیشون، از شر شخصیت پرستیشون، از شر آتش پرستیشون، از شر امام پرستیشون، از شر لات و عزا و منات پرستیشون راحت شدن. وقتی که اینها در اوج قدرت خود میرسن که دعوتگران راستین رو به رهبری پیامبران قلع و کم کنن، ابر قدرت جهان که خداوند باشه وارد عمل میشه که در مقابلش هیچ کسی را یار ایستادگی نیست. اگرچه اونها فرعون باشند، اگرچه هامان باشند، اگرچه خامنه‌ای باشند، اگرچه خمینی باشند. ببینید که چطور ملت را بر رژیم پلید خامنه‌ای شورانده، تا حدی که افرادی که 43 سال خادم و مطیعش بودند بعضا ناچار شدند که راهشون رو جدا کنند، چون بوی سقوط، بوی رفتن این رژیم به مشامشون رسیده. فاوحى الیهم ربهم لنهلكن الظالمین ولنسكننكم الارض من بعدهم ذلك لمن خاف مقامی و خاف وعید. وقتی که کارد و استخوان رسید، خداوند بهشون وحی میکنه که به پیامبران، هر کسی که قائل به وحی بعد از پیغمبران باشه، به اجماع مسلمانان، اونهایی که اجماعشون ارزش اجماع بودن داره، نه پیر پرستان و پاتال پرستان، نه امام پرستان و قبر پرستان و مشرکان، هر کسی که قائل به وحی بعد از پیغمبران باشه به اجماع مسلمانان مسلمان نیست. فاوحى الیهم ربهم، خداوند به پیامبران وحی کرد که لنهلکن الظالمین، وقت آن فرا رسیده که ظالمان رو هلاک کنیم و شما را در جایگاهشون جای بدیم، زمین رو به شما بدیم، جایی که هستند به شما بدیم بعد از اونها. اینها برای کیه؟ ذلک لمن خاف مقامی،
این برای کسانی است که از مقام من پروردگار بترسه، نه از مقام امام بترسه، از مقام پیر بترسه، از مقام پاتال بترسه. و خاف وعید، و از وعید من بترسه، از من خدا. بلکه این کی رخ میده؟ وقتی که موحدان، رسولان راه خودشون از دیگران جدا میکنند، عصا را از وسط نمیگیرند، یکی به در نمیزنند و یکی به دیوار، یکی به میخ نمیزنند و یکی به نعل. طبیعت این دین طوری نیست. طبیعت این دین حقگویی، صراحت، صدق، راستی است. وقتی که مردم بر اساس عقیده به قرآن چنگ بزنند، اهل قرآن با غیر اهل قرآن، اهل سیره و سنت پیغمبر با غیرشان جدا بشند، خداوند اون وقتی که نصرت فرا میرسونه. تا طاغوت های چون خامنه ای را که به نام اسلام مردم فریفته، به نام اسلام بزرگترین دجالگری قرن را انجام داده، او سلف پلیدش خمینی، تا از اونها انتقام بگیره. ما از خداوند میخوایم که ملت ما را از راه قرآن بیدار کند و این انتقام را بر سرش بیارد، بر سر خامنه‌ای و خمینی ها و بر سر لشکریانشون. فاوحى الیهم ربهم لنهلكن الظالمین. این نون لنهلكن، نون عظمته، نون توکیده. یعنی ما متجبرانو، ظالمانو که داره تهدیدش میکنه، این را هلاک میکنیم. اینا کسانی هستند که برخیش ظلم کردند. بزرگترین ظلم شرکه، بزرگترین ظلم قبر فرستی که قبر خمینی پلید، فرعون زمان، دجال زمان یک بتخانه بشه. پیامبر خدا علیه السلام یکی از آخرین وصیت‌هایش در وقت وفات خودش می‌فرماید که قبر مرا عید نگیرید، قبر مرا بارگاه نگیرید. بر کسانی که از ادیان گذشته قبر پیغمبرانشون را بارگاه گرفتند، قبر پرستی کردند، لعنت فرستاد. روحانیت دجال مدعی تشیع این قبر پرستی را، این بت پرستی را در لباس اسلام و تشیع دوباره زنده کرد و منطقه را سوزاند. فاوحى الیهم ربهم لنهلكن الظالمین. انشاءالله که آیه بعدی رو در جلسه بعد ادامه خواهم داد اگه خدا عمری بده. و صلی الله علی سیدنا محمد و علی آله و صحبه اجمعین. امیدوارم فردا اعتصاب سراسری بلوچستان اعتصاب سراسری ایران باشه. و خداوند به اعتصاب ها برکت بده. آقای دکتر جاوید، انا لله و انا الیه راجعون، مفتی اعظم پاکستان، رئیس جامعه دارالعلوم کراچی، محافظ و ایقاف المدارس عربستان و پاکستان، حضرت مولانا مفتی محمد رفیع عثمانی رحمه الله، بعد از مریضی طولانی به رحمت حق پیوست. انا لله و انا الیه راجعون. خداوند رحمتش کند و به مدرسهش برکت دهد. ایشون و برادر ایشون را بنده در سال 1987 که
در پاکستان رفتم، زیارت کردم، در جامعه دارالعلوم با یکی از شخصیت‌های برجسته پاکستان بود. خداوند به علم ایشان برکت داد و به شاگردانشان و به مدرسهشان برکت دهد و عمر ایشان فرصت نداد که ما، اگرچه بنده علنا خواستم که به طالبان نصیحت کند که دست از که جلوی غیر مقلد کشی را بگیرند تا جلوی فتنه بزرگی گرفته بشه، لیکن متاسفانه این تفکر در این مدارس زمینه داره، تفکر ضدیت با غیر مقلدان. غیر مقلدان موتور محرک اسلامند تا حد زیادی و این روحیه صوفیگری و طریقه بازی در این مدارس وجود داره و در بلوچستان موجود داره. لیکن این موضوع رو فردا که به مناسبت دفاع از مولوی عبدالحمید به خاطر توهین‌های نماینده رهبری اعتصابه، من نمیخوام این حرفا رو در این وقت بزنم. بارها این حرفا رو زدم، اشاره کردم. خداوند مفتی محمد رفیع رو رحمت کند. و مولانا محمد تقی برکت دهد. و متشکرم از اینکه ما را اطلاع دادید. آقای مؤمنی مطلبی شما نوشتید و پاکش کردید. آقای علی لور، کشتن کودک 9 ساله لور بختیاری ایزئی توسط نیروهای جنایتکار شیطانی و خامنه‌ای خائن. انشاءالله مرگشون فرا رسیده. وقتی ظلم تا این اندازه برسه، انشاءالله که مرگشون فرا رسیده. شیخ الاسلام ابن تیمیه چی جمله جالبی داره، میگه خداوند دولت کافر رو اگر عادل باشه نصرت میده، دولت مسلمان رو اگر ظالم باشه نصرت نمیده، رسواش میکنه. که این جمله رو در اول انقلاب در ایران زیاد شنیدیم، لیکن به ابن تیمیه نسبت نمیدادن از ترسشون. اهل گفتگو و تعامل هستیم، اما اهل معامله نه. مولوی عبدالحمید امام جمعه اهل سنت زاهدان در خطبه نماز جمعه 27 آبان با گرامی داشت یاد کشتگان آبان 98 در خصوص سفر نماینده رهبری برای پیگیری مسئله جمعه‌های خونین زاهدان و خاش ابراز داشتند ما اهل گفتمان هستیم و هیچ وقت گفتمان و مذاکره را نباید رد کنیم. به همین دلیل است که تاکید میکنیم مسئولان باید به گفتمان و مذاکره بیایند. ما هم شما 43 سال گفتمان کردید، چه سودی بردید؟ یک بار یه نه بزرگ بگو، گفتمان نکن، ببین چی میشه. بنده 30 سال پیش به شما همین نصیحت کردم، گفتم نه بگو، نه نگفتید بعد پشیمان شدید. این دین با نه شروع میشه، با بله شروع نمیشه. این بله، همه چیزو بله گفتن روش تبلیغیانه.
با احترام به اونها. این در میدان دعوت به درد میخوره، در میدان حکومت و سیاست به درد نمیخوره، در میدان عقیده هم به درد نمیخوره. اولین جمله این دین با نه شروع میشه، لا، با کفر به همه تواغیت، با نگفتن و دست رد بر سینه همه باطل زدن، هر ظلمی، هر باطلی، هر شرکی، هر کفری. متشکرم که اینو نوشته برام فرستادی آقای ابو عطا. ما اهل گفتمان و تعامل هستیم ولی اهل معامله نیستیم. چه عرض کنم والله. در این 40 سال معامله نکردین؟ خوبه. الان اگه اهل معامله نیستید خوبه، خدا کنه در این جمله ثابت قدم باشید. در این 43 سال از این گفتگوها چه نتیجه گرفتید؟ المؤمن لا یلدغ من جحر مرتين. نه 43 سال مؤمن از یک سوراخ 2 بار گزیده نمیشه. علامه حمید گفتند هیئتی از سوی رهبری اعزام شده و این هیئت برای رسیدگی به این مسئله اینجا آمدن. رهبر میدونه چه کار کرده؟ رهبر میدونسته که شما تفکرش این بوده که ما نظر کشور و نظر ملت رو منحرف کنیم، ملت بر علیه شوریده بلوچستان و کردستان رو قربانی بکنیم، یه جنگ مذهبی درست کنیم، یه جنگ قومی. ملت مجبور میشه که در پشت سر ما قرار بگیره، همچنان که جنگ ایران عراق و خمینی پلید بود که با تروریستای خودش که پرورانده بود، حزب الدعوت و غیر حزب الدعوت، شروع کرد لیکن مخفیانه. و صدام بعثی اینو نفهمید. وقتی که جنگ و علنا شروع کرد، بزرگترین هدیه بود که به خمینی داد، چون اونها همینو میخواستن. و اگرم شروع نمیکرد مشکل اینجا بود، چون تفکرش نظامی بود. اگر شروع هم نمیکرد از داخل میافتاد. یا حسابای دیگری، خدا رحمتش کنه. رهبری میخواد 5 میلیون غیر بلوچ رو بیاره در بلوچستان در اقلیت قرار بده، برای اینا هنوز از دولت صفویه انتقاد میکنند که چرا نتونسته بلوچستان و کردستان رو شیعه بکنه. خب اگه شیعه شون کرد مشکل ایران حل شد؟ مگه مشکل تهران با شیعه شدن حل شده؟ تهران شهر سنی نشین بود. تهران، تبریز، اصفهان، همدان، شیراز، اینا همه بزرگترین مأوا و بزرگترین دانشکده‌های مسلمانان بودند. اصفهان، تاریخ اصفهان رو نگاه کنید، 13 جلد کتاب فقط از علمای اهل سنت اصفهانه، غیر اهل سنت نداشت. ولی با شیعه شدن این شهرها، اونم به زور، 1 تا 2 میلیون نفر از اهل سنت رو کشتن تا اینا سوزان. این کلمه پدر سوخته از اون موقع رایج شد. پدرشون زنده می سوزوندن. همه شیعه های ایران سنی زاده اند. خب با اینا مشکل حل شد؟ نه. ولی خب تعصب و حماقت همینه دیگه. یه روزخانه دهن دریده تریاکی اومده رهبر کشور شده، دروگو کذاب رهبر کشور شده، امامش هندوه، چرتاسنگ و پرتاسنگ، که به وسیله انگلیس آوردنش ایران، زیر پرچم انگلیس در خمین بزرگ شده. ما اهل گفتمان و تعامل هستیم ولی اهل معامله نیستیم. در این 43 سال اینو ثابت نکرده. شما مولانا عبدالحمید در این 43 سال اینو ثابت نکردید. اهل معامله بودید. با ببخشید اینجور سریع حرف میزنم، با دجالان اصلاحگرا معامله کردید، مفت مجانی، هیچی به دست نیاوردید. با آدمخواران افراطی اصولگرا در آخرین بار که رهبرشون که
نمایندهشون رئیس جمهور فعلی باشه، رئیسی، معامله کردید. اینا معامله نیست چیه پس؟ ولی مفت مجانی. در این 43 سال معاملات یک طرفه بوده، هر چه ازت خواستند تقدیم کردید. شب و روز از این کارات توبه کن. بلند همین هیئتی از سوی رهبری اعزام شده این هیئت بر رسیدگی مثلا نه، اینا بر رسیدگی نیومدن، اینا بر سر کلاه گذاشتن، تهدید اومدن. من از روز اول گفتم شما اگه به زور میخوای زبان اونها حرف بزنید، اونها میدونن چه کار میکنن. لیکن نقشه ها رو خداوند برگردون طوری که اونها حساب نمیکردن. اینو قبلا توضیح دادم. انتظاری که مردم از این هیئت داشتن همین بود که به جای اینکه جلسه در اداره ای باشد به دارالعلوم زاهدان بیایند. لا حول ولا قوه. ما فکر کردیم شما قبول نکردید به دارالعلوم زاهدان بیان. شما نباید حاضر بشی با اینا گفتگو بکنید. 110 نفر رو کشتن مفت مجانی. برکه اونها حالا دیدن شما نه نمیگید. انسانی که نه میگه خودشو محترم میشماره، احترامشو به دیگران وادار به خدمت احترام خودش میکنه، نه به دست به سینه بودن. اونا این که به دارالعلوم نیومدن برای خودشون کسشن دونستن. پس ما فکر کردیم شما قبول نکردید. لا حول ولا قوة الا بالله. این خواسته خانواده های شهدا بود. همه کسانی هم که با آنها مشوره شد گفتند که عرف دنیا همین است که کسی برای حل مسئله می رود باید به آسیب دیدگان سر بزند و به آنها تسلی بدهد و حرف خودش را بزند و حرف ما را هم بشنود. این خواست من نبوده بلکه همه مردم این را خواستند. این انتظارات برآورده نشد. نه، این انتظارات خیلی کمه. انتظار اصلی اینه که فتوا میدادید که مردم دست به اسلحه میبردن، از خودشون دفاع میکردن. ملت بلوچ ملت نریه، ملت شیریه. شما با این موزگیری های آبکیتون متاسفانه بسیار شیرها رو ماده مبدل کردید. مردم حق دفاع از خودشون دارن در سراسر ایران. لیکن اینا که شما با شما مشورت میکنید که 4 تا خان به قول مولانا عبدالعزیز میگفت خان و حیوان، با اینه که رفتن چیز گرفتن، تأمین گرفتن، یعنی چه مشروعاتی میخوان بدن؟ لیکن موضوع شرعی چیه؟ شما مسلمانید. موضوع شرعی این قضیه چیه؟ کجاست مفتیتون؟ چرا فتوا نمیده؟ ایشان افزودن طالبان در این مورد از شما خیلی نرتر بودن. 20 سال جنگیدن و دولت خامنه‌ای از دولت مزدور غنی اشرف غنی 1000 برابر خطرناکتر و ظالمتر و رسواتره. ایشان افزودند هیئتی که آمده بود مهمان بود و مهمان حرمت داره. نه، مهمان نبودند. اینا خونریز بودند اومدن. کی میگه مهمان بودند؟ این حرفا از وسط گرفتن چیه؟ یه مش خونریز، یه مش قاتل، یه مش دجال آمدن شما رو تهدید کنند، بترسون. همونطور که 30 سال پیش که با هم رفتیم تهران شما رو ترسوندن. وقتی با هم بودین یک کلمه نتونستند بگن. وقتی بنده با شما بودم یک کلمه نتونستند بگن. شب تنها خواستن شما رو برگشتی، چهره زرد بود. مهمان حرمت دارد. چرا قضایه رو درست نگاه نمی کنید؟ قاتلان مهمانن؟ در کجای دنیا، در کجای عرف دنیا قاتل مهمانه؟ این حرفا 4 تا بلوچ بی سواد و امثال بنده رو فریب میده. لیکن این حرفا درست نیست. ما هیچگاه به مهمان بی احترامی و توهین نمی کنیم. او اومده به شما توهین میکنه. ما با این هیئت ملاقاتی هم داشتیم.
و پیام خود را رساندیم. این ملاقاتتون اشتباه بوده. وقتی دارالعلوم نمیدن شما هم نمی اومدید، به خودت احترام میذاشتید، می‌نشستید تو خونه خدا. لیکن پناه بر خدا. و پیام خود را رساندیم که مردم به اونا پیام شما گوش میکنند، اصلا پیام شما اهمیت میدن. چند تا نام شما به رهبر نمیشید، اصلا یکی جواب داده؟ به خاطر این موزیگیرهای آبکی که مردم به وعده‌های من و شما دل نمیبندند، بلکه به عمل نگاه میکنند و بهترین راه این است که شما وارد عمل شوید و هر عملی را که شما انجام دهید خدا و مردم میبینند. در گذشته هم قدم مثبتی اگر برداشت شده ما هم از آن یاد کردیم. یک از این قدم‌های مثبت رو بگین، ذکر کنید، بفرمایید. چه قدم مثبتی این رژیم بر بلوچ‌ها، بر کردها، بر اهل سنت برداشته؟ یک قدم مثبت بگین، جز اینکه از همه شما سوء استفاده کرده در راستای اهداف خودش، در داخل و در خارج. از ملت نرم ماده درست کردید. من از این حرفا گریه میگیره که عالم دین چنین آبکی حرف بزنه. عذر میخوام از این تعبیر. در آینده هم هر قدم مثبتی توسط این هیئت برداشت شد آن را یاد میکنیم. هیئت‌های جنایت. ایشان ادامه دادند باید دید در آینده این هیئت چه میکند. البته این هیئت برای همین حادثه جمعه خونین زاهدان خاش آمده بود و در همین حد رسیدگی خواهد کرد. و چرا نکرد؟ مسائلی مانند تبعیض و آزادی مسائل ملی و منطقی هستند و اقوام مذاهب مختلف با آنها درگیر هستند و در سطح کشوری باید به آنها رسیدگی شود. جان گفتند بعضی ها پیش داوری کردند که اینها با این هیئت خون شهدا را معامله می کنند و با تهدید یا تطمیع تن به معامله می دهند. این پیش داوری اشتباه است. ما نه تهدید را میپذیریم نه تطمیع را. اگر کره خاکی را هم به ما بدهند ما اهل معامله نیستیم. یک سر مو ما از حق تجاوز نمی کنیم و از واقعیت نمی گذاریم. انشاءالله که این حرفا درست باشه. این دفعه درست باشه. تا حالا درست نبوده. ما در مقابل خدا مسئولیم که حرفا رو بزنیم. تا حالا شما معامله‌ای که با اصلاح گرایان کردید و آخرین معامله‌ای که با افراط گرایان کردید همه اشتباه بوده. وقوفتون در پهلوی رژیم اشتباه بوده، ظلم بوده، جنایت بوده. شما و همه امثال شما. ما حق همه رو در نظر میگیریم و حتی حق دشمن رو هم نمیخوایم ضایع کنیم. این پیش‌داوری ها و گمان ها همه اشتباه بود. خب همه طبقات جامعه آزادی و عدالت میخواهند. اینا که حرف کلیه. ما همه شاهدیم و میبینیم که فضای کشور فضای اعتراضی است. ولی این اعتراض ها باید از زبان علما شروع میشد، نه که عوام مردم کشته بشن، خونهاشون ریخته بشه، بعد علما آگاه بشن. این چه علمیه؟ به درد چی میخوره؟ همین حرف رو به آقای قرضاوی زدم، خدا رحمتش کنه. 30 سال ایشون خدمت ایران کرد در راستای وحدت اسلامی. بعد از اینکه فرش زیر پاشون لرزید در کشورهای عربی موضع گرفت. چه فایده؟ بعد که 30 سال از این احزاب سوء استفاده کردن در راستای اهدافشون، در دنیای عرب خراب کردن، تخریبش کردن، ویرانش کردن. الان شما موضع گیری خیلی دیر شد. اگرچه این موضع گیری از نگرفتن بهتره، لیکن خیلی دیر. عالم اونه که دردهای مردم و رنجهای مردم و قبل از اینکه مردم تو خیابانها مثل گوسفند سرشون بریده بشه بگند امام مردم باشند، امام مردم باشند. 100 سال، 200 سال، 300 سال. نه که مردم حرکت کنن اونا پشت سر مردم حرکت کنن. این سیاست بازی است. این علم نیست، این دانش نیست، این مسئولیت دینی نیست. مردمی که کاردشون به استخوان رسیده همه پشت سر خود کشیدند. الان چرا قبلا موضع نمی گرفتید؟ شما و همه
همه اونهایی که اسعار از وسط میگیرند. حرف کلی رو گفتن که امام جمعه اهل سنت زاهدان افزود ما همه شاهدی میبینیم فضای کشور فضای اعتراضی است و مردم ایران از اقشار مختلف اعتراض دارند. مگر علما ورثه انبیا نیستند؟ آیا این واجب ورثه انبیا نیست که سخن حق را به مردم برسونند قبل از اینکه مردم کشته بشن، قبل از اینکه کار به استخوانشون برسه، قبل از اینکه دلارشون از 7 تومن به 30,000 تومن برسه، قبل از اینکه آب خوردن نداشته باشن، قبل از اینکه اموالشون به اینجا اونجا بره؟ وظیفه خطبا چیه؟ وظیفه رهبران دینی چیه؟ دستبوسی و پابوسیه؟ و مردم ایران از اقشار مختلف اعتراض دارند. این حرفا رو که اصلاح گرایان هم میزنن، خاتمی دجال هم میزنه. حرف حق و وقتی باید زد که سر به باد میده. اون حق ارزش داره، زندانی میشه، رنج بکشه. وقتی که فضا آزاد شد هر کسی میتونه حرف بزنه. وقتی که دولت ضعیف شد هر کسی میتونه حرف بزنه. اعتراضات 98 هم اگرچه روی مسئله سوخت شکل گرفت، اما سوخت فقط جرقه ای بود که مردم را به خیابان آورد. شاید اگر جریان سوخت رخ نمیداد اعتراضات به تأخیر میافتاد، اما باز هم شکل میگرفت. ایشان گفتن مسئله اصلی که مردم در 98 به خیابان آمدن، تلفات سنگین دادن، در اعتراضات امروز هم یکی است و همه نتیجه نارضایتی مردم از وضعیت است. باید جستجو کرد که مردم در شعارها چه میگویند و چه میخواهند. آنها عدالت و آزادی میخواهند. زنان و جوانان طبقات مختلف فریاد آزادی سر میدهند. از این معلوم شد که به صورت خب وقتی که مولانا عبدالملک خدا رحمتش کنه در زاهدان اولی کلاس دختران راه انداخت، شما و پیروان مقلدتون، همین صوفیانی که دوربرت هستند، چه دردسری براش درست کردی؟ چه مصیبتایی براش درست کردی؟ خدا رو شکر الان حوزه دخترانه داری. بله. از این معلوم شد که صورت بله برای اقشار مختلف فشارهایی وجود دارد که وقتی مردم فریاد آزادی میزنند معلوم شد که همه طبقات احساس میکنند مشکل آزادی و عدالت در کشور وجود دارد. همه مشکل را دارند. آزادی مسئله بسیار مهمی است. واقعا شما به این آزادی اعتقاد دارید مولانا عبدالحمید؟ یا فقط مرگ خوبه برای همسایه؟ اگر این آزادی خوبه چرا در مدرسه دینیتون این آزادی نیست؟ چرا یک نفر غیر مقلد نیست؟ چرا یک استاد غیر مقلد نیست؟ چرا همه را تصفیه کردید؟ برعکس مولانا عبدالعزیز، چرا یک نفر طالب بعد از مولانا عبدالعزیز نگذاشتید که بره مدینه منوره که غیر مقلد نشه؟ آزادی اینطوریه؟ حرفای مردم تکرار کردن و عمل جور دیگه، اینا درست نیست. آزادی برای همه خوبه. شما اگر این آزادی رو در مدرسه خودتون عمل کرده بودید الان با دهن پر میتونستید این حرفو بزنید. همینه که بیرون نشستن الان سناخوان شما هستن، همه اینا از شما چوب خوردن، لطه پار شدن. همانطور که انسان نیاز به غذا و ضرورتهای اولیه دارد، به آزادی هم نیاز دارد. این شعارها رو همه بلدن. احساس می شد که تبعیض و نابرابری و فشار در حد گسترده در کشور ما وجود دارد که این خیزش انجام شده در سراسر کشور. بله، لیکن این آزادی رو شما خودتون در مدرسهتون مجسم کنید، به مخالفانتون حق بدید که البته از مخالفان شما کسی نگذاشتید در این 40 سال. یک مخالف در مدرسه نگذاشتید، چه طالب چه استاد. و همین غیر مقلد کشی را که در دولت طالبان هستش، زیر سایه طالبان هستش، شما 43 سال داری انجام میدید. دولت یکی از کارهایی که از شما خواسته همینه، از شما و هم فکران شما. در صورتی که اختلاف شما با غیر مقلدان اینقدر عمیق نیست.
آقا شما مقلد مذهبی، اون مقلد مذهب نیست، تمام شد رفت. حتی در بعضی قضای شرک و غیر قبر فراستی و اینا دیوبندی ها با سلفی ها بسیار نزدیکند در بعضی جاها. خود جامعه اهل سنت که عضو ناگزستنی از پیکر این ملت است 43 سال است گرفتار تبعیض است. بله، ولی این تبعیض ها را از داخل هم باید برداشت، نه فقط از خارج. بنده 30 سال پیش در کنفرانس هایی که می بودم با همین زبان سرخ گفتم که اگر بعضی از علمای اهل سنت، بعضی از اهل علم اهل سنت همین تواضعی را که با علمای شیعه داشتند با هم می داشتند، نصف مشکلشون حل می شد. و عاقلان را اشاره کافی است. این چسبیدن به دولت الکی نبوده. اما این که اهل سنت عضو ناگزستنی از پیکر این ملتان در این شکی نیست. و این حادثه زاهدان و حادثه کردستان اینو ثابت کرد و اینو از ملت ایران باید تشکر کرد که از رژیم پلید متاثر نشدند و همچنین از موضع‌گیری خود شما هم که در راستای ملت ایران حرکت کردید. 43 سال از طریق گفتگو و مذاکره و حضور در سن انتخابات پیگیری هم شده و همه اهل سنت در انتخابات منسجم شدند. این بزرگترین ظلم شماست که کردید، بزرگترین اشتباه شما کردید، بزرگترین اشتباه بلکه جنایت شما و همفکران شماست که اهل سنت را در خدمت این رژیم ظالم و سفاک و خونخوار قرار دادید، علاوه بر اینکه خود اونها را فریب دادید. اینطور نبوده که مردم بلوچستان یک ساز بزنند و مردم کردستان، خراسان زمین، گلستان و جنوب حرف دیگری بزنند. همتون شراکتتون در این انتخابات یک ظلم واضح و روشنه. لا ترکنوا الی الذین ظلموا فتمسکم النار. با چه فتوایی، با چه دلیلی شما با رژیم جرم و جنایت و جور و جهل و سنی کش و طفل کش و زن کش که این کاراش تازه نیست، مال امروز دیروز نیست، چطور میرید در صف شما بهش رأی میدید؟ چرا همون موضوعی را که آقای منتظری گرفت نگرفتید؟ مثلا عرض میکنم اینا معامله کردنه. اگه نخواهم به معامله گری متهمتون کنم بگم اینا ندانمکاری حداقلش. نمیخوام جملات تندتر به کار ببرم. همه اهل سنت مناطق مختلف در زمان انتخابات منسجم میشدن و رای برنده را هم داشتن. خب بله، این رای برنده را شما همیشه به اونها مفت مجانی دادید. روز به روز بیشتر ظلم کردن. اگر این بار هم نه نمیگفتید بیشتر ظلم میکردند. اونها نقشه دارن. نقشه 50 سالشون رو بخونید. این کار را میکردن تا تبعیض و فشارهای مذهبی را پشت سر بگذارن. نه، این حرف درست نیست. این کار را به خاطر فریبکاری های دعوتگران به انتخابات انجام میدادن و این کار یک گناه بوده. هر کسی که در این انتخابات شرکت کرده به رژیم خامنه‌ای رأی داده، شب روز برکه رأی دادن به این رژیم این شراکت در جرمش، در جنایتش، تاییدش، شب روز از خداوند طلب مغفرت بخواد و اگر در مقابل ملت عذرخواهی نکنید ملت چه بسا شما را نبخشه. ایشون افزودن ما نمیگیم آزادی نداشتن، اما در کنار فشارهای زیادی هم داشتن. نه، آزادی نداشتن. چرا با تقیه حرف میزنید؟ آخه این چرا حرف زدنیه؟ آزادی داشتن؟ چرا در مدارس شما شب روز دخالت کردن؟
چرا تک تک طلاب پرونده داشتن؟ چرا تک تک استادا پرونده داشتن؟ چرا تک تک اینا رو اطلاعات میبره میاره؟ آزادی داشتن؟ چرا بر شما فشار میوردن که حقوق بگیرید؟ همه مدارستون اینا آزادی داشتن؟ آزادی نداشتن. و در همه جای کشور فشار وجود دارد. همین منصوبه ظالمانه شورای عالی انقلاب فرهنگی که تصویب کرد امور اهل سنت از جای دیگر برنامه ریزی و مدیریت شود و ابتدا نامش ساماندهی بود و سپس به مدیریت و برنامه ریزی تغییر کرد تا مدارس و امور مذهبی اهل سنت از جای دیگر اداره شود، آزمایش بزرگی بود. این مصوبه برخلاف اصل 12 قانون اساسی واقعا ظالمانه بود. بسیاری از علما به زندان رفتند و فشارهای زیادی به اهل سنت آمده است. هرچی هم نامه نوشته شد و پیگیری شد پاسخ مناسبی نگرفتیم. اهل سنت بزرگترین شاخه جامعه مسلمانان است. شما چگونه آزادی را بر ما مختل میکنید و این مدیریت را به دست کسان دیگر میسپارید؟ به خاطر ضعف شما، به خاطر ضعف بقیه علمای اهل سنت در داخل کشور. دومین جمعیت بزرگ کشورند. 25 تا 30 میلیون نفر انسان اینجوری باید خار باشه؟ مدیریت امور مذهبی اهل سنت باید در دست خودشان باشد. امام جمعه اهل سنت زاهدان تاکید بر این که مساجد را باید خود اهل سنت اداره کنند، امام جماعت را خودشان تعیین کنند. افزودند همه جای ایران اهل سنت وجود دارند، اما برای ساخت مسجد همچنان در بسیار از شهرها مشکل داریم. آقا حق گرفتنی است، حق با نام نوشتن نمیشه. ببینید ملت الان چطوری حقشو میگیره. حق از دهن شیر باید گرفت. تنها در زلزله بم 3000 بلوچ کشته شدند، اما هرچی تلاش کردیم نگذاشتند در این شهر یک مسجد اهل سنت ساخته شود. در کرمان، یزد، اصفهان، تهران، شهرهای بزرگ دیگر هم شهرهای بزرگ به ما اجازه ساخت مسجد نمیدهند. مردم نمازخانه، اتاق و سالن اجاره میکردند، اما آنجا هم پلیس امنیت با لباس شخصی ها به دنبال نمازگزاران بودند و مردم با خوف و ترس نماز میخوندند. کجا دنیا چنین کاری میکنند؟ هر وقت ما صحبت از مسجد میکنیم یک جزوه آماده دارند، از روی آن میگویند شما اینقدر مسجد در کشور دارید. بله، مساجد روستاها را هم حتی حساب میکنند، اما نمیگویند در تهران شهر بزرگ چند مسجد. نه، نمیگویند که در دورترین قریه‌های اهل سنت چند تا حسینیه درست کردن. ما قسم جلاله خوردیم که این به نفع جامعه شیعه و حاکمیت است که ما مسجد بسازیم. اخیراً هم فشار سنگینی وارد شد و ما حتی 1 هفته و 10 روز به تهران رفتیم و ملاقات کردیم که اهل سنت را بگذارید نماز بخونند. اینها مشکلات جامعه اهل سنت است. بله. خب انشالله که بقیه خطبه رو فردا بررسی میکنم انشاءالله، چون طولانی حق بقیه ضایع نشه. استاد تسلیت عرض میکنم به شما و جامعه علمای اسلام. سلامت باشید. خداوند مولانا مفتی محمد رفیع عثمانی را رحمت کند و برادرش و خانوادهش و طلابش صبر جمیل و اجر جزیل عطا بفرماید و به امت اسلامی بهتر از او را نصیب بفرماید. آقای ابو عطا فردا یادم بنداز که اینو دوباره بخونم، بقیه مطلب رو دوباره بخونم.
آقای ابو اسامه از کرمانشاه. نقل است که چون عبدالله ازبق خراسان را مورد تاختاز قرار داد، روزی در سیستان عبورش بر قبر رستم افتاد. به طور شماتت این بیت را خواند: سر از خاک بردار و ایران ببین، به کام دلیران توران ببین. و گفت ندانم که رستم اگر قادر به گفتن بود چه می گفت. یکی از وزرای او که ایرانی نژاد بود گفت اگر خشم نگیری بگویم. گفت بگو. گفت اگر رستم قادر بر گفتن بود می گفت چو بیشه تهی ماند از نر شیر، شغالان درآیند آنجا دلیر. چو بیشه ز شیران تهی یافتن، سگان فرصت روبهی یافتن. صد نفر را کشتن، مهمان هستن، کنار بنشین، بلوچ خودش میداند چیکار کند. البته شما جملات تندی به کار بردید که دو جمله تند تو نخوندم، بخصوص که فردا روز همبستگی با ایشونه و بنده دعوت میکنم که با ایشون همبستگی بشه در مقابل توهین های جلادان دولت. آقای سعید از آستارا: سلام. علیکم السلام و رحمت الله. در سال 2001 امریکا به افغانستان حمله میکند. به نظر شما طالبان باید چیکار میکردن؟ با القاعده و رهباناش امروزه رفتم مسجد، یعنی سوالتون در کجاست؟ چیکار میکردن؟ همین کاری کردن بهترین کار بود. در مقابل بزرگترین قدرت دنیا خودشون رو کنار کشیدن، در ظرف 20 سال خودشون رو آماده کردن، دوباره زدنشون بیرونشون کردن. چه کاری بهتر از این؟ با القاعده و رهباناش چیکار میکردن؟ نه، القاعده اشتباه بزرگی کرد، با وجودی که با اونها بیعت کرده بودند، بدون اطلاع اونها این انفجار رو انجام دادن. البته اونا میگن، من که هنوز باورم نمیشه، این موضوع دیگریه. ولی مردانگی اونها رو ببین که در حاضر شدن قدرت خودشونو از دست بدن و اینو در تاریخ برای مولا عمر به عنوان یک مردانگی نوشته میشه که حاضر شدن قدرت خودشون از دست بدن، ولی حاضر نشدن پناهنده خودشون را بدون حکم شرعی از دست بدن. گفتن بیاین ما حاضریم علما اینجا تصمیم بگیرن، اگر مقصر بیرونشون کنیم به شما تحویل میدیم. ای امریکا شما بیایید ما دعوتتون رو ظاهر کنید، اگر القاعده انجام داده ما تحویلتون میدیم. چون با ما بیعت کردند که این کاری انجام ندن. القاعده هم خودشو و هم دولت طالبان رو به مصیبت دچار کرد. در مورد سجده سهو سه تا سبحان الله هم بگید کافیه، یا دعای سجده رو بخونید چه بهتر، سجده سهو و رب اغفرلی رو هم بخونید درسته. این را آقای علی جوانوردی گذاشته در صفحه تلگرام خودش، کپی کردم، به نظرم مهم بود. هشدار فوری: گروه PKK و پاسداران در صدد ضربه به انقلاب آزادی ایران در کردستان است. PKK یک حزب کمونیسته و یک حزب تروریسته، یک حزبیه که
رهبرش هم مذهب خامنه‌ای و بشاره. دقت میکنید؟ متاسفانه حزب کارگران کردستان که در حرکتی غیر مسئولانه مداخله جویانه و هماهنگ با سپاه پاسداران برای سپاه پاسداران کمکش کرده. الان میخواد ازش استفاده بکنه. با ایجاد گروهی جدید به نام ایشتار و تسلیح آنها قصد مصادره انقلاب در کردستان و سپس ایجاد فضا برای ورود اعضای این گروه به شهرهای کردستان را دارد. این در حالی است که PKK در ارتباط قندیل و جاسوسان در مرکز کردستان عراق دارای 13 پایگاه همسایه و مشترک با سپاه تروریستی پاسداران است. در ارومیه دفتر روابط دارد و در سنجار شمال عراق هم دارای اتاق مشترک با هشت شعبی است. گروه مزدور هشت شعبی که اکنون در حال کشتن فرزندان آزادیخواه سنندج و کل ایران هستند. جوانان کردستان فریب گروه به ظاهر مبارزان PKK تحت عنوان ایشتار را نخورند و توطئه را در نطفه خاموش کنند. PKK باید بداند کردستان ایران رواجوا نیست. یعنی چی رواجوا نیست؟ رواجوا یعنی چی؟ جوانان کردستان هوشیارند و اجازه مداخله جویی هدفمند که نتیجه آن ورود ترکیه برای کمک بقایای آخوندها و ضربه به انقلاب است را نمیدهند. ترکیه با PKK واقعا مشکل داره. PKK دشمن سرسختشه و PKK مزدور ایران و سوریه. هر فتنه رو در منطقه نگاه کنید پشترش ایرانه. ولذا سر مار که بریده بشه که خامنه‌ای باشه و نظامش، منطقه نفس راحت خواهد کشید. مطلبی رو که شما از آقای جوانمردی نقل کردید از من دوره، دانلودش کنم ببینم. این مطلبه: چریک های ایشتار سازماندهی کردستان مسئولیت حمله به گارد ویژه در شهرستان مهاباد را به عهده میگیرد. در طی این عملیات 3 نفر مزدور از مزدوران رژیم تروریستی با سلاح کلاشینکوف نابود گردیده و 7 الی 8 نفر زخمی شدند. همچنین باید تایید کنیم که ما سر به هیچ حزب یا نهادی نیستیم. مستقل کار میکنیم و اخبار ما از طریق سازماندهی کردستان پخش خواهد شد. منتظر خبر بعدی باشید. از این پس با ویدیو از جنازه مزدوران شما رو خوشحال خواهم کرد. چریک های ایشتار با شما هستن. یعنی اینو آقای جوانمردی منتقل. خب این که همراه با سپاه، چریک همراه با سپاه. خب دوستان، اینجا رفع زحمت میکنم. همه شما رو به خدای بزرگ میسپارم. شب روزتون بخیر هر جا که هستید. و السلام علیکم و رحمت الله و برکاته. هنوز چند دقیقه وقت هست، ببخشید. هنوز چند دقیقه وقت دارم. اگر مطلب مهمی بود زميلة مصطفى سبيدرمون